سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد یک اصطلاح یا بهتر بگم یک واژه که اگر کتاب‌های مربوط به شکلات رو بخونید یا خونده باشین بهش خیلی برخورد میکنید که این واژه همون yield value هست که اگر بخوام ترجمه فارسیش رو بگم ترجمه شده به تنش تسلیم یا نیروی تسلیم. چون این واژه توی شکلات سازی و علم شکلات خیلی کاربرد داره و احتمال داره که خیلی بهش برخورد کنید، تصمیم گرفتم که یه ویدیو در موردش ضبط کنم. با من همراه باشید. در واقع yield value حداقل تنش یا حداقل فشار مورد نیاز برای شروع جریان شکلات هست که جریان شکلات مربوط میشه به همون خواص جریانی شکلات و خواص رئولوژیک شکلات که یک ویدیو جداگانه برای ضبط کردم، لینکش رو داخل دسکریپشن براتون میذارم. در واقع yield value یک پارامتر خیلی مهم هست که بر نحوه رفتار شکلات در طی پردازش یا طی کار با شکلات تاثیر زیادی داره. همونطور که گفتم yield value روی جریان شکلات و در واقع روی ویسکوزیته شکلات تاثیر میذاره که این تأثیری که روی شکلات داره توی قالبگیری یا مولدینگ، توی کوتینگ و انروبینگ خیلی ضروری هست و در واقع توانایی شکلات رو برای چسبیدن به فیلینگ، حالا توی کوتینگ و انروبینگ تعیین میکنه. اگر yield value شکلاتمون کاملا ایدئال و استاندارد باشه، میدونیم که روی خواص جریانی تاثیر میذاره، قوام شکلات رو تعیین میکنه که قوام شکلات توی مولدینگ شکلات خیلی موثره. برای همین ما محصول نهاییمون سطح درخشنده تر، براق‌تر و صاف و یک دستری خواهد داشت و از طرف دیگه yield value ایدئال و استاندارد داخل شکلات باعث میشه که اون تراکم شکلات یک نواختر باشه و از ایجاد حباب اضافی داخل شکلات یک جورایی جلوگیری میکنه. عواملی که روی yield value شکلات تاثیر میذارن یکی میزان کره کاکائو شکلات هست، اندازه ذرات اون دونه کاکائو هست که داخل شکلات هست و ایمولسیفایر هایی که داخل اون شکلات استفاده میشه. ببینید هرچی yield value کمتر باشه جریان پیدا کردن شکلات راحت تر، یعنی شکلات روانتری ما خواهیم داشت. برای همین حالا اگر میزان کره کاکائویی که داخل شکلاتمون هست افزایش پیدا کنه، در واقع yield valueمون کاهش پیدا میکنه و شکلات روانتری رو خواهیم داشت که خیلی راحت به جریان میفته و میتونیم باهاش کار کنیم. حالا رابطهش با اندازه ذرات چیه؟ ببینید هرچی ذرات ریزتر و کوچیکتر بشن در واقع yield value ما افزایش پیدا میکنه و وقتی yield value افزایش پیدا میکنه در واقع شکلات نهایی ما سخت‌تر به جریان میفته. حالا امولسیفایر هایی مثل لستین که کاربردشون خیلی رایج هست داخل شکلات yield value ما رو کاهش میده یا بهتره بگیم که yield value محصول رو در واقع بهبود میبخشه و یه جوری اون خاصیت جریانی شکلات رو بهتر میکنه و شکلات راحت تر به جریان میفته و خواص جریانی رو میتونه از خودش نشون بده. لستین به طور کلی yield value رو کاهش میده و همین کاهش yield value باعث افزایش اون خاصیت جریانی شکلات میشه، یعنی شکلات ما راحت تر جریان پیدا میکنه و کار باهاش در طول پردازش راحت تر هست. ببین یک ویدیو در مورد نقش لستین در شکلات داریم توی کانال که لینکش رو داخل دسکریپشن میذارم، حتما اون ویدیو رو تماشا کنید. گفته بودم بهتون که لستین
وقتی داخل شکلات استفاده میشه در واقع ویسکوزیته یا غلظت شکلات رو کاهش میده، یعنی شکلات ما روانتر میشه. وقتی که ویسکوزیته کم میشه کار با شکلات راحت تر میشه، قالب گیریمون راحت تر انجام میشه، کوتینگ و انروبینگ خیلی راحت تر انجام میشه، پوشش دهی شکلات در کل بالا میره. یکی از کاربردهایی که لستین داخل شکلات داره برای کمتر استفاده کردن از کره کاکائو میان به جاش لستین استفاده میکنن که از یک طرف میزان چربی شکلات رو کنترل میکنه، از یک طرف دیگه اون خاصیت جریانی شکلات رو باهاش تنظیم میکنه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید و اگر پیشنهادی در مورد محتواهای دیگه دارین، موضوعات پیشنهادیتون رو حتما برام کامنت کنید.